Persian-speaking countries are found in the most seismically active parts of the Earth. School-aged children often number among earthquake victims. Iran is in a unique geographic position to support regions vulnerable to earthquakes, such as Tajikistan and Afghanistan, which are physically very difficult to access. Teaching is one of the most effective long-term means of preventing the loss of life and strengthening the pillars of seismic safety. The Director of Emergency Education, Solmaz Mohajir, is a native of Iran. She focused on the science of earthquakes, the nature of earthquake hazards, and practices for mitigating or eliminating hazards through planning, preparation, and drills. در حقیقت تحصیلاتم در رشته زمینشناسی در دانشگاه مانتنا باعث شد پای من به کشورهایی مانند تاجیکستان، افغانستان و پاکستان کشیده بشه. میخواستم فعل و انفعالات زمین رو در گسل‌های موجود در این کشورها با استفاده از سیستم ردگیری ماهواره‌ای GPS اندازه‌گیری بکنم. اما همان شروع کار من متوجه شدم در حالی که تحقیقات من روی موضوع حفاظت مردم از مخاطرات زمین لرزه ها متمرکزه، خود مردم برای کسب آمادگی در مقابله با مخاطرات زلزله چیزی نیاموختند. به خاطر همین من تصمیم گرفتم که در ادامه فعالیت‌های تحقیقاتم به نقش مردم در مقابله با خطرات زلزله نیز سهم عمده‌ای قائل بشم. این کار رو هم از شهر دوشنبه در تاجیکستان شروع کردم. ما باید بکنیم تا خودمون رو آماده کنیم برای زمین لرزه در حال حاضر. و تگی خیلی درد و مثلی چی نمیشه درست است هیچ از اون زمان به بعد بود که من با ایجاد یک سایت که اسناد و مدارک کارهای انجام شده در تاجیکستان رو در اختیار عموم قرار میداد، ابعاد کارم رو بزرگتر کردم. She developed and tested 12 earthquake education lesson plans in 2 middle schools in Dushanbe. The lessons she used eventually became Teachers Without Borders' Guide to Earthquake Emergency Education. اولین کارم این بود که یک دوره آموزشی زمین لرزه برای بالا بردن سطح آگاهی بچه‌ها در مدارس تاجیکستان را اجرا کنم. موضوعات مطرح در این دوره شامل 6 فعالیت علمی در جهت تشریح چگونگی شکلگیری فیزیکی زمین لرزه ها بود. 5 برنامه هم راجع به معرفی برنامه‌ریزی و همچنین سیاست‌گذاری ها در جهت مقابله با زمین لرزه و همچنین ارتباط اون با دامنه خسارت‌های زمین لرزه بود. و همچنین من تلاش کردم تا برای بیان همه این مفاهیم از روش‌های نوشتاری و هنری بیشتر استفاده کنم. نتایج این برنامه در شهر دوشنبه در تاجیکستان با حضور 43 دانش آموز مدارس متوسطه در زمستان سال 2008 تجربه شد. پس از این کار در سال 2009 به عنوان مدیر آموزش‌های اضطراری به سازمان معلمان بدون مرز پیوستم و قرار شد در این سمت به فعالیت‌های آموزشی سازمان را در ایالت سیچوان چین کمک برسانم. سابقه این برنامه‌ها به زلزله مخرب ماه می 2008 در این منطقه برمیگشت که سازمان معلمان بدون مرز رو به این منطقه کشانده بود. در قالب همین برنامه بود که موفق شدیم 1600 نفر از معلمان و مدیران مدارس چین رو تحت آموزش‌های اضطراری قرار بدیم. All of these lessons are assembled in the Teacher's Guide to Earthquake Education, available in English, Chinese, Russian, and French, with Farsi available soon. Our role at Teachers Without Borders will be to ensure that the earthquake education efforts are portable and can be scaled up to cover Tajikistan and Afghanistan efficiently and effectively. So in short, Teachers Without Borders is in Persian-speaking countries because of their vulnerability to earthquake hazards, pure and simple, and the knowledge that education can save lives. There's already a great deal of interest by our members in Persian-speaking countries to carry out this kind of work collaboratively. Working together, we can accomplish more than what we can accomplish alone within each country.